خب شب همگی بخیر. بریم ببینیم که امشب با این دستگاه پلی استیشنمون میتونیم چی کار کنیم. این نورا رو یه تنظیم ریزی بکنم. خب این هست. خب این برم اینجا درسته همه چیز و بریم ببینیم داستان چیه. این بورد پلی استیشن که اینجاه مشکلش اینه که زمانی که به برق وصل میشه، زمانی که ببینید من 12 ولت هم اینجا وصل کنم، نمیدونم صداش حالا توی میکروفون میفته یا نه، ولی اینجا من الان برق رو متصل کردم. زمانی که باز میکنم 3 تا بوق پشت سر هم میزنه. یه بار دیگه. اینه مشکل. خب مشکل از پاور سوپلای نیستش، به مشکل از برقمون نیستش. و اینجا یه چیزی هم چک کنم مطمئن بشم. خب مشکل دستگاه از از پاورش نیست، از برق که توی خود پلی استیشن هست نیستش، چون که اینجا ما داریم برق مستقیم وصل میکنیم. چون قبل از اینم امکان این هستش که 12 ولت اگه ورودی مشکل داشته باشه بوق بزنه این شکلی، یا حتی تبدیل 12 ولت که توی بورد میاد به 3 و 3 5 و اینا تقسیم بند، یعنی ولتاژ های مختلف رو میفرسته به جای دیگه. اونم اگه بلاک شده باشه یه جایی، یعنی برق نرسه به اون قسمت های اصلی که بتونه دستگاه رو روشن کنه، بازم مشکل همین 3 تا بوق رو داریم. دستگاه قبلا باز شده و چیزی که من متوجه شدم و مشتری گفت اینه که درست بشو نیستش، یعنی که حدسشون جایی که برده، حدسشون بر این بوده که این لیکوید متالی که از اینجا اومده بیرون، این احتمالاً روی بورد رفته، یعنی از این گوشه ها خارج شده رفته روی خود پروسسور، و حدسشون اینه که مشکل از پروسسور اصلیشه که این 3 تا بوق رو میزنه و روشن نمیشه. ولی حالا ما واسه این که هم بتونیم یه ویدیو داشته باشیم، هم بتونیم مراحل ایبیابی رو بریم جلو، این که چجوری باید قدم به قدم ایبیابی کرد، مشکل دستگاه رو پیدا کرد، گفتم که این بورد رو داشته باشیم و بریم روش یه مانور کوچیکی بدیم ببینیم که مشکل آیا واقعا از پروسسور اصلیه یا ممکنه جای دیگهش مشکل باشه که روشن نمیشه. و اینکه بیشتر یه حالت تجربه است دیگه. حالا حتما نباید دستگاه روشن شه، همه این ویدیوها و این لایف ها به خاطر اینه که همون یه نکته کوچیکی، یه تجربه خیلی کوچیکی بعضی وقتها که واسه خودم هم همیشه یه چیز جدیده، اینه که لابلای این ایبیابی ها و اینا نکته یه چیزی آدم بتونه به تجربیاتش اضافه کنه. آره. پس هدف ما اینه که قدم به قدم بریم جلو، ببینیم کجاها رو باید چک کنیم، چه مسیرهایی رو باید چک کنیم و چجوری باید بفهمیم که مشکل از کدوم قسمت دستگاه میتونه باشه، چجوری ممکنه درست شه، مثلا ارزش درست شدن داره نداره و همین.
خب در مرحله اول که وضعیت این قسمت که اصلا جالب نیست، همونجوری که میبینین اینجا کاملا این لیکوید متال ما اومده بیرون. حالا من یه ذره اینجا سعی میکنم که سر در بیارم که ببینم آیا واقعا خارج شده از این گوشه ها رفته روی خود پروسسور، چون نمیدونم اومده بوده واقعا بیرون تمیزش کردن یا اصلا چی بوده، چون مشتری هم خودش باز کرده و همین که بردتش جای دیگه واسه تعمیر که بهش گفتن که این اصلا فراموش کن، این دستگاه درست بشه نیستش دیگه. خب ما حالا میایم از این قسمت ها در وهله اول تا اونجایی که بتونیم لیکوید متال رو میاریم بیرون، قرار میدیم روی خود پروسسور و خیلی آروم من اینو از این گوشه یه ذره بلند میکنم ببینم که زیرش چه خبره. خب نه اصلا اینجوری نیست، پس روی این پروسسور ما چیزی نیومده بیرون. خب این تا اینجا لیکوید متال ما پس بیرون نیومد، میشه خودش یه قدم مثبت اول که مطمئن بشیم اصلا ادامه بدیم یا ندیم. ممکنه هم از لیکوید متال فرم دیگه بیرون اومده باشه، حالا اونو که ما فعلا نمیدونیم. منتها اون چیزی که ما میتونیم چک کنیم این قسمته که ببینیم از زیر اون چسب بیرون اومده یا نه. درسته که تو مدل سلیم نشت لیکوید نمیده، اینجا ببین من مدل پرو هم که باز کردم مشکل لیکوید متال رو داشته. بازم اینو توی ویدیوهای دیگه توضیح دادیم قبلا، ولی همیشه مشکل، یعنی همیشه به شرایط خاص و متفاوتی هم بستگی داره. یعنی اینکه دستگاه زمانی که خیلی گرمه توی کاره روی اون میزی که هست، اگه میز ضربه شدیدی خورده باشه در حالتی که روشنه بازم ممکنه این لیکوید متال بیاد بیرون. ولی جواب کلیش اینه که هم مدل سلیم هم مدل پرو که باز شده این صحنه رو باهاش قبلا مواجه شدیم که لیکوید متال از یه طرف اومده بیرون. اگه ویدیوهای روی کانال رو نگاه کنی اینجا هست. تکنولوژیش به نسبت یه ذره این سیستم لیکوید متال جدیده، واسه همین ممکنه تا حالا 100% به نتیجه برسه، یه سری مشکلات داشته باشه. خب اینو بندازم دور. اینجا ما میریم قدم بعدی. قدم بعدی چیه؟ اینه که ببینیم آیا مسیر
جای شورت هست یا نه و اینکه خازن‌ها رو بررسی کنیم. خب اول من یه تست ولتاژ انجام میدم. اولین کاری که میکنم واسه اینکه حالا دستم به این قسمت لیکوید متال نخوره، یه تیکه چسب برمیداریم موقتا میزنیم روی این. مطمئن باشیم اینجوری، دیگه مطمئن باشیم دستمون به اینجا نمیخوره. خب ما اینجا یه دونه SSD کنترلر داریم، اینا زیاد خراب میشن. این SSD کنترلر، این چیپ بعدی که خیلی امکان خراب شدنش هست، این قسمت ساوت بریج چیپ CX اگه معلوم باشه. این چیپ این الان میشه 61 جی. بذار ببینم من این مدل دارم. 61 جی داشته باشم میتونیم اینو تستم بکنیم که مطمئن بشیم مشکل از این قسمت نباشه. 61 جی خب اینجا که چیزی نیست. خب 61 جی رو دارم. حالا اگه اون مرحله برسیم این چیپ رو میتونیم تعویض کنیم که مطمئن بشیم مشکل از این نیست. خب حالا این ما اول میایم دوتا مسیر اصلیمون، مسیر 5 ولت و مسیر کلا یه ولتاژ گیری انجام میدیم ببینیم مسیرامون ولتاژ دارن ندارن چجوریه. خب اینجا ما پاور سوپلای اون رو دوباره وصل میکنیم و برق رو که باز میکنیم در حالت اینکه سالم باشه جریان کشی پله پله میره بالا، میرسه به 3 آمپر، دوباره صفر میشه. توی این حالت که برق مستقیم وصل میکنی پله پله جریان کشی میره بالا، 3 آمپر صفر میشه. منتها هر مشکلی که داشته باشه این جریان کشی متفاوت میشه. بعضی وقتا تا 1 میره بالا، بعضی وقتا که مسیر شورت باشه که در جا نشون میده که مسیر شورته، بعضی وقتا خیلی بیش از حد میره بالا که یه چیپ یا آیسی این وسط خیلی داغ میشه که اونو میتونی پیدا کنی صفر میشه. ولی حالت سالم بودنش اینه که زمانی که توی این حالت این شکلی پاور سوپلای وصل میکنی پله پله 3 صفر، که ما الان اینو نداریم. ما الان روی 6000 یعنی 0.006 گیر کرده و زمانی که روشنش هم میکنیم 3 بوق داریم. خب بریم ببینیم. اول ما این بذاریم اینجا روی ولتاژ ببینیم که میتونیم اندازه گیری انجام بدیم که ببینیم آیا کدوم مسیرمون ولتاژ نداره. خب اینجا ما 12 ولت رو داریم. خب 12 ولت 12 12. اینجا که دستگاه تا روشن نشه جریان کشی نداره. از اون ور که بگذریم
بیایم ادامه بدیم، ببینیم که این قسمت اینجا میذاره. بیایم اینجا. مسیر 5.1 ولتمون 12 0.3 12 5.1 5.1 1.8 5.1 مسیر 3 مونم درسته. 3 5.1 1.1 1.1. خب یه لحظه اینو قطع کردم، دوباره وصلش کردم. خب اینجا این چه خبره؟ یک و هشت 5.1 خب فعلا که تا اینجای کار هیچی. ببینم اینجا هم بعضی وقتا خرابی داره. خب اینجای کار که فعلا چیزی رویت نشده. این رو برد ببینیم این ور چه خبره. اینجا 5.1 .
خب به ظاهر که ذره رنگ اینا عوض شده، ولی تا اینجای کار که چیزی پیدا نمیشه. یعنی ولتاژهای اصلیمون رو داریم، مشکل شورت بودن مسیر نداریم. یعنی از ولتاژ 1.1 رو داریم، 1.8 رو داریم، 3.3 رو داریم، 5 هم داریم. وقتی که این اتفاق میفته باید بریم روی چیپ های اصلی مثل همون ساوت بریج و چیپ مرکزی، چیپ اصلی دستگاه APU، ببینیم که از این سمت آیا مشکلی هست یا نه. انجام 3.1 رو داریم، اینجا هم همینطور، اینجا هم 3.3 1. خب یه دو نکته دیگه میمونه که ما از این سمت یه بار ما صورت امتحانی ساوت بریجمون رو اول اینکه چیز رو جدا میکنم، رام رو اینجا بعضی وقتا کمک میکنه. یعنی حالا روش 100% اصولی نیست، ولی بعضی وقتا همون که جدا کنیم یه 10 دقیقه وایسیم دوباره بذاریم، ممکنه که ریست بشه و دستگاهتون روشن میشه. بذارینم پایه های زیر این چیپ وضعیتشون چجوریه. نمیخوره چسبیده باشه به هم. پایه ها تمیزه. خب اول من میام اینجا یه دور این چیپ با این رامو جدا میکنم.
این دیگه چه قلیه. مگه میشه؟ خب این چیپ رامو که جدا کردیم چند دقیقه صبر میکنیم، دوباره میذاریم روش، بعد ببینیم که مشکل حل میشه یا نه. بعدش میریم که این چیپ رو ریبال کنیم یا تعویض کنیم و تست کنیم. میتونیم در همین حین این پایه ها رو هم یه بررسی کنیم که ببینیم وضعیت اینا چجوریه. خب این که اوکیه، اینجا همینطور، اینجا همینطور، اینجا هیچی، این اوکیه، این اوکیه، این همینطور. این پایه ها سالم. بریم بذاریم سر جاش. دوباره پاور سپلای اونو وصل میکنیم. مشکل حل شد. میبینید با همین یه حرکت کوچیک مشکل حل شد. دیگه بوغمون رو نداریم. 90 32 3 دهم 0. این دستگاه دیگه الان باید روشن شه. اگه روشن نشه دیگه شوخی میکنم. ولی در حالت
بوردی که ما اومدیم ولتاژا رو اندازه گیری کردیم. تمام ولتاژا تمام ولتاژا حاضر بودن، یعنی از ولتاژ کمترین ولتاژمون تا ولتاژ 5مون رو داشتیم، جاهای اصلیمون ولتاژ داشتیم و یعنی مشکل شورت سرکت نداشتیم، هیچ جا اتصال کوتاه نداشتیم، جایی شورت نشده بود، پاور سوپلایمون درست داشت هندل میکرد، برقی که وارد دستگاه میشد 12 ولتمون پرزنت بود و هیچ جای هیچ ماسفتی چیزی خراب نشده بود، باد نکرده بود، نسوخته بود. خازن ها هم از لحاظ ظاهری سالم بودن. فیوزا رو بررسی کردیم، جای شورت نبود و کاری که کردیم پیش این رامی که پیش ساوت بریج هست، وین باوند، اینا رو احتمالا روی هارد درایو های کامپیوتر هم دیدین. اینو اومدیم زمانی که جدا میکنیم از بورد یه جورایی ریست میشه و دوباره گذاشتیم روش و الان مشکل 3 تا بوغمون برطرف شد. حالا کاری که میکنیم اینی که اینجا رو من یه تمیزی میکنم و بریم دستگاه رو تست کنیم ببینیم نتیجه داده یا واقعا مشکل از ساوت بریجمونه. من یه دونه بروسم رو میخوام و یه ذره اسپری. خب حالا بریم، من اینو میذارم اینجا، برم بقیه دستگاه رو بیارم. ببینید لیکوید متال این قسمت رو نمیدونم فوکوس میکنه یا نه، ولی میبینید کامل اومده از اینجا بیرون. پس کاری که من میکنم اول یه دقیقه اینو میارم تو کاملا، ببینید چقدر هم اومده بیرون، یه ذره دو ذره هم نیست. ببینید همینطوری از گوشه ها حتما با الکل درصد بالا این چیزی که دارین و اگه از این چی میگن، گوش پاکون میگن به اینا، چی میگن، اگه از اینا استفاده میکنین حتما با الکل یا اسپری کانتکت کلینر واسه تمیز کردن مدارها، پی سی بی کلینر، حالا هر چیزی که دارین اینو خیس کنید که این لیکوید متال نچسبه بهش. میبینید نمیچسبه بهش لیکوید متال زمانی که خیس هست. بعد راحت میتونید اینا رو از این گوشه بیارین تو این صورت. حالا جالبیش اینه که این دستگاه میبینید اینجا اکسید شده، اینا رو میبینید این خطا رو، اینا اکسید شده، اینجا دیگه لیکوید متال نمیچسبه. اینا رو من باید تمیز کنم بعدا. الان فقط در حدی که بتونم تست کنم دستگاه رو میذارم اینم روشن میشه یا نه. ولی جالب اینه این دستگاه همیشه همینجوری حالت افقی بوده، هیچ وقت ایستاده نبوده، ولی با این حال بازم این اتفاق واسش افتاده.
میگم چون تکنولوژی این سیستم لیکوید متال اولین باره که داره روی این پلی استیشن ها اجرا میشه، یه سری باگا داره دیگه. تا حالا بیان دونه دونه این باگا رو برطرف کنن و آزمایش کنن، آزمون خطا کنن، ببینن چه حالتی بهتر جواب میده، دیزاینش رو عوض کنن، دیزاین هیت سینکش رو، اون چیزی که میاد روش رو، تا به اون نتیجه مطلوب برسن یه ذره فکر میکنم زمان ببره. خب حالا این طرفم من میام این چسبی که زده بودم اینجا، این چسب برام باز میکنم به این صورت و میذارمش این تو. از این بریم روی این دوربین که ببینید دیگه دقیقا چه خبره. بیشتر این LED شو وصل میکنم و یه برق از این پشت میدم بهش، دکمه پاور رو میزنم ببینیم LED سفید میشه یا نه. خب اینم از برق. خب الان دیگه برقم که بس میکنیم بوق نمیزنه، قبلش بوق میزنه. حالا بریم ببینیم که روشن میشه یا نه. بله اینم از LED آبی زیبای ما. ببینیم خاموش میشه. اینکه دمای پروسسور یهو خیلی سریع میره بالا. من فقط میخوام اینم اگه سفید بشه. بله دستگاه کامل بوت شد. LED سفید تموم شد. و خاموش میکنیم. تو این حالت پاور کار نمیکنه. خب این هست. میکنم یه بار اگه میزنیم یه رو حالت استنبای یا نه. حالا مهم اینه که دستگاه چقدر داغ شد. مهم اینه که دستگاه سالم کار میکنه. اینم از پلی استیشن این هفتهمون دیگه. من فکر می‌کنم تقریبا فقط دارم پلی استیشن کار میکنم دیگه. حالا سعی میکنم یه ذره مشکلات دیگه ای رو، بعضی وقتا مثلا مشتریا دستگاهی رو که به من میدن یه ذره عجله‌ایه، مثلا اول هفته است یا هر چیزی، معمولا سریع تموم میشه، تعمیر میشه، میره. حالا یه سری مشکلاتی که بیاد اگه وقت باشه میتونم اینا رو بذارم واسه آخر هفته، واسه روزهای جمعه که لایو داریم بتونیم مشکلات مختلفی رو توی این لایو ها با هم بررسی کنیم. پس مشکل این دستگاه هم این سری 1 یعنی EDM 010 اولین مدل ها. اینجا که میبینید EDM 010 جز اولین ها بود. مشکلش با این حرکت، قرار نیست این حرکت روی تمام پلی استیشن ها جواب بده. بعضی وقتا میگم
خود چیپ خرابه، سافت بریج خرابه، ولی توی این کار با ریست کردنش وقتی که اون رام رو در میاریم دوباره میذاریم یه جورایی حافظش ریست میشه، واسه همین دوباره کار میکنه. و میگم همیشه ولتاژهای اصلی باید بررسی بشه و مطمئن بشین که خود پاور دستگاه سالم باشه. بعضی وقتا پاور حتی در 1 ولت هم مشکل داشته باشه، این 3 تا بوقو داره. و نکته دیگه این که ولتاژاتون همیشه مسیرهای اصلیتون رو بررسی کنید زمانی که این مشکلای عجیب غریب هست. ولی خب 3 تا بوق هم یه جورایی یه نشانه خوبیه و همینطور یه نشانه بدم هست، ولی معمولا نشونه خوبش اینه که برق توی دستگاه جریان داره و حداقل تا یه مسیری همه چیز داره درست کار میکنه که اون 3 تا بوق اخطار رو میزنه. آره خب اینم خب یه روش کوچیکیه که میتونید تست کنید. بریم با هم ببینیم هفته پیش تا الان اگه کامنت خاصی، پیام خاصی باشه اونو با هم دیگه یه بررسی کنیم، جواب بدیم، و اگه سوالی چیزی هم هست میتونید همین الان توی چت بنویسین. هر سوالی تا الان هستم میتونیم با هم دیگه جواب بدیم، بخونیم و بعد از اونم که لایو میبندیم. خب یه نفر از آخری بالا شروع میکنم میام پایین. یه آیپد پرو 2021 دارم، مدار شارژ و سوکت شارژش خراب شده، میتونید درستش کنید، ممنون میشه. خب اینو من متاسفانه که نمیتونم کاری کنم، چون که مثلا هم دقیقا همین یه دونه پیام رو انقدر نوشتم، چون که یوتیوب یه حالت کامنت ها رو با AI میتونی جواب بدی دیگه، فقط مثلا اون جوابتو آماده واسط مینویسه میزنی روش، مثلا 2-3 تا جواب پیشنهادی داره. یه من انقدر اینو نوشتم متاسفانه من ایران کار نمی کنم. یه اتوماتیک توی همه سوالای این شکلی اینو AI پیشنهاد میده. خب سلام، گوشی زد فیلیپ من LCDش خراب شده، هزینه تعویض LCD بازم متاسفانه من ایران کار نمی کنم. لبخند. خواستم بپرسم از مولتیمتر منم خاموش. خواستم بپرسم از چه چسبی واسه چسبوندن اسکرین آیفون در موقع بستن اسکرین استفاده میکنید؟ ممنون. اینو قبلا توی خود کامنت هم جواب دادم، قلبشو بزنم. ولی همین چسبای مشکی رنگ 2 طرفه، همین اینا میبینید، این حالا مثلا آیفون 12 مینی و این چسبا آماده هستن، یه طرفشو بلند میکنید، بریده شده. اگر میخواین تو اینترنت سرچش کنید، میزنید که آیفون مثلا فلان، آیفون 16 دیسپلی اتسی، مثلا دیسپلی، چسب دیسپلی، چه میدونم چسب ضد آب دیسپلی، نمیدونم توی سرچ از کجا میگیرین، ولی اگه تو گوگل سرچ کنین هم چسب دیسپلی آیفون بزنید میاره همه رو واسهتون. لپتاپ من مشکل اینترنت داره، فقط با کابل لن میتونم به اینترنت وصل بشم. لپتاپش مشکل وای فای داره، زده که فقط با کابل لن میتونم به اینترنت وصل بشم و باید برم تعمیرگاه عوضش کنم. علامت سوال اسمش چیه؟ خب اگه منظورت همین الان یه دونم اینجا هست، زمانی که وای فای یا بلوتوث دستگاه کار نمیکنه معمولا، نه اینکه حافظه است،
معمولا این الان البته نه، ولی یه کارت های شبکه‌ای هستن. این الان حافظه است، این الان SSDه، یعنی حافظه انفامی کوچیکه، 256 گیگابایت. ولی خب اونش مهم نیست. کارت های شبکه هم دقیقا یه همچین قیافه ای دارن، رنگشون سبزه. حالا بعضی ها آن بوردن، مثلا بعضی از مدل های هواوی آن بوردن، روی بورد لحیم شدن. بعضیا که کارتی هستن که وصل میشن روی مادر بوردهای لپتاپ ها. حالا اون دم دستم ندارم، ولی یه کارت های شبکه کوچیکی هستن که یه سریال نامبر هم دارن، نمیدونم مثلا 2810 NG یا مثلا مارک اینتل، یا معمولا اینتل یا از خود هواوی هم دیگه. کس دیگه اینا رو تولید نمیکنه. کارت شبکه، نتورک کارت اگه بزنید واسه لپتاپ ولی اون سریال نامبرش مهمه که میخواین درایوراتون رو نصب کنین با اون مادربردتون کامپتیبل باشه، هم بخوره به اون مدل مادربردتون. چون بعضی وقتا این کانکتوراش کوچیک بزرگه، پیناش و پایاش فرق میکنه، ممکنه که یه مدل دیگه بگیرین به لپتاپتون نخوره. سلام، ممنون که هیچی، بسیار مرسی. خب فلان اینجا، خب اینجا دیگه چیزی نیست. بریم روی دایرکت مسیج های اینستاگرام. معمولا جواب میدم همه رو سریع، یعنی سریع که اون تا اونجایی که بتونم سریع جواب میدم. ولی در کل یه بارم توی لایو همه رو میخونیم که ممکنه مثلا این، چون که این سوال ها واسه بقیه هم باشه. شرایط ارسال به چه نحوه که توضیح دادم قبلا اینو. کالیبریشن های دسته های پلیستیشن سوال پرسیدین که ویدیوی دو هفته پیش بود فکر میکنم، دسته پلیستیشن رو کالیبره کردیم. اونجا میتونید ویدیوشو حتما ببینید که چه جوری کالیبره کنیم بعد از اینکه آنالوگ استیکاش رو عوض کردیم. اینم که هیچی. اینجا ببینیم چی هست. مشکل پرش تصویر یا این گلیچ افکتی که روی ایکس باکس هست زمانی که دستگاه خیلی گرم میشه رو پرسیده بودین، که معمولا وقتی که مشکل تصویر هست روی کنسولای بازی یا حالا حتی روی کامپیوترها، روی لپتاپ ها و اینا، همیشه یه مسیر خاصیه. یعنی از اونجایی که خروجی تصویرته که میشه کابل HDMI، بعد میشه پورت HDMI، بعد میاد عقب‌تر میشه جی پی یو یا حالا سی پی یو اگه گرافیک آن بورد داشته باشه. مسیر اینجوریه. پس مسیر رو که میخوای چک کنی، اول مطمئن میشی کابلت سالمه. وقتی که مشکل تصویر داری، پرش تصویر یا هر چیزی داری، مطمئن میشی کابلت سالمه، پورت HDMI شل نباشه، مشکل نداشته باشه. بعد از اینکه پورت HDMI مطمئن شدی سالمه، مشکل دیگه میشه روی بورد دستگاه، که روی بورد دستگاه باید ببینی که HDMI آوتپوت داری، خود جی پی یو مشکل داره. معمولا وقتی که فقط دستگاه خیلی گرم میشه بعد از اون مشکل تصویر داره، خود جی پی یو یا پروسسور اصلیته که مشکل داره که خروجی تصویرت هم لگ داره یا حالا پرش داره یا هر چیزی. سوال بعدی راجع به مایکروسکوپ ها بودن که چی بگیریم و این داستان ها، که هفته پیش راجع بهش صحبت کردم که مایکروسکوپ ها مهمترین نکتهشون لنزای قوی هن که روشون میخوره و کیفیت بدنه. کیفیت بدنه و یه متریال خوب و سنگین باشه، چون این کله ها و این لنزایی که حالا میای روش دوربین و این چیزا هم نصب میکنی، اینا یه وزن خیلی سنگینی داره. معمولا مایکروسکوپ ها تا 60 کیلو یا 80 کیلو هم وزنشون میره. دلیلش هم اینه که شما زمانی که مایکروسکوپ رو باز میکنی کامل به میاری جلو، این وزن خیلی سنگین اگه پایه قوی نداشته باشه، مایکروسکوپ زمانی که چشم میذاری روش میفته پایین، اینجوری
میفته پایین. پس اول میشه کیفیت بدنه، سنگینی خودش و نسبت به اون حرفه‌ای بودن کارت که چقدر میخوای حالا مثلا دوربین روش اضافه کنی، لنزهای مختلف اضافه کنی، نور یا هر چیز دیگه. کوالیتی بدنش مهمه. بقیهش هم که لنز دیگه، حالا شرکت های مختلف هستن که لنز تولید میکنن. یه سری شرکت های معروفن که معمولا قیمتاشون 3-4 برابر حالتهای نرماله، یعنی بعض بقیه است ولی خب همون کارایی رو داره. یعنی این کیفیت این عدسیا و لنزا خیلی مهمه. و بعدی دیگه چیه؟ امکان دانگرید کردن پلی استیشن 5 وجود داره. شما دانگرید هم انجام میدین. خب ببین، دانگرید پلی استیشن 5 در حال حاضر روش بدون ریسک نداره. اینی که شما بدونی که بخوای بردتو دستکاری کنی بدون ریسک همینجوری دانگرید کنی یه جورایی شدنی نیست و خیلی وقتا دانگرید کردن مشکل ایجاد میکنه که سافتور نصب نمیشه روی دستگاه یا وسط کار به مشکل برمیخوره. واسه همین سافتور کاملا نمیتونه نصب شه رو دستگاه و کرش میکنه و حالا تمام این مشکلات رو داری که دوباره بیای دستگاه تو ورژن رسمی خود سونی رو بریز. در حال حاضر میگم چون روش بدون ریسکی وجود نداره و کلا کار من این داستان کرک کردن و هک کردن کنسول و اینا نیستش، واسه همین اونقدر تا حالا توش دقیق نشدم، به دردم هم نمیخوره واقعا. خب اگه میخوای دیگه خیلی چیز هست، ماد چیپ دارن معمولا روی پلی استیشن 4 فکر میکنم اینجوری. میخوام سرچش هم کنم ببینم PS5 هنوز ماد چیپ داره یا نه. معمولا این چیزها رو میتونید توی فرومایی که راجع به بازی و اینا مثل ردیت و دیسکورد و اینا دنبال کنی. یه سریا هستن که خیلی حرفه‌ای دنبال میکنن اخبار و همه این چیزها رو که تا منتشر بشه اینا رو میان راجبش صحبت میکنن، حرف میزنن و راه حلا رو پیدا میکنن. حالا مثلا یه نفر نوشته توی ایبی اومده یه چیزی پیدا کرده خریده تست کنه ولی نتیجه نداده. میگم هنوز اینی که دقیق یه کسی انجام داده باشه یه راه حل نتیجه گرفته باشه چیزی من ندیدم تو اینترنت. حالا اگه دیدین بعداً واسه منم لینک بفرستین ببینید، چک میکنم، معرفی میکنم اگه کار کنه. مثلا یه نفر هستش که نوشته یه چیزی مثل USB خریده و این چیزا، ولی نه هنوز خبری نیست. خب این تا اینجا دیگه. آها، آیپد ایر 4 و آیپد ایر 5 خیلی واسم می نویسین که شارژ نمیشه و گارانتی ها زیر بار نمیرن. خب این یه مسئله بزرگه. سوال آخرم هست، بذارین یه ذره توضیح بدم. توی آیپد های جدید مثل آیپد های قدیم دیگه اون سیستم مسیر شارژ مثلا آیفون 6، آیپد چه میدونم ایرای قدیم، آیپد پرو های قدیم 2016 ها، آیپد های نورمال، اینا معمولا یه چیپ یو اس بی داشتن، شارژینگ چیپ یو اس بی چیپ داشتن. بهشون میگفتن توی مثلا چیپ های زمان آیفون 5 بود فکر کنم یا 5S بود، یو 2 بهشون میگفتن. اون یو 2 هم به خاطر اون شماتیکی بود که اسمش روی شماتیک چیپ یو 2 بود که بعدا این شماتیک ها آپدیت شدن و اینا، اون اسمم دیگه منسوخ شد. ولی چیپ ها معمولا یه چیپ همچین شکلی بود، اگه من بتونم پیدا کنم. یه چیپ خیلی کوچیک بود با پایه های خیلی کوچیک. من رو میزم یه دونه داشتم ولی پیداش نمیکنم.
آره تا آیفون مثلا 8 هم همین جوری بود، آیفون ایکس هم همین حالتم. حالا پیدا نمی‌کنم، بذار اینجا یه ورد دارم از روی اون نشونتون بدم. آره ببین یه سری چیپ های اینجوری داشتیم روی اون بوردهای قدیم. این هاشش این پلی استیشن رو من اینجا بردارم. ما یه چیپ هایی داشتیم این شکلی، چیپ های شارژ. میبینید 16 مثلا 10 A2، حالا بعدا مثلا میشه 16 10 تیری مثلا 3A 3C. اینا همینجوری نسل‌های جدیدترشونن، ولی همشون تقریبا یه کار انجام میدن که دیگه تبدیل‌های یعنی یه جورایی USB رو تشخیص میدن که چه ولتاژی ورودیه، ولتاژ رو واسه مسیرهای مختلف تبدیل میکنن میفرستن و که بهش میگن شارژینگ چیپ. خب ولی توی مدل‌های جدیدتر علاوه بر این که بعضیاشون همچنان این چیپ رو دارن، مثلا آیپد پرو 12، مثلا آیپد پرو 13 اینچ نسل سوم، همین در حالتی که همین چیپ رو داره 2 تا چیپ دیگه هم اضافه داره. اون 2 تا چیپ چیه؟ یه دونه چیپ داره، بذار من ببینم اینجا داشتم بهتون نشون بدم. یه دونه آیپد باز اگه داشته باشم میتونم روی اونم بهتون نشون بدم، ولی خب بیا اینجا بهتون نشون بدم. مثلا این یه دونه مکبوک، خب روی مکبوک هم دقیقا همین اتفاق میفته. علاوه بر اون 2 تا چیپ، علاوه بر اون چیپ شارژینگ چیپ، همین 16 ها و چیپ حالا پاور منیجمنت و این چیپ ها، ما 2 تا چیپ دیگه هم داریم. در حقیقت یک چیپ دیگه هم داریم، بهشون میگن چیپ های CD. این CD ها مثلا این CD 32 15C20. خب این چیپ کارش بهش میگن USB کنترلر. حالا اینا مثلا این 039 مدل های مختلف داره که اینا مثلا این چیپ ها تگزاس اینسترومنت تولیدشون میکنه. نسل های جدید ترش دیگه میشه نسل های جدیدتر یه ذره شکلشون فرق میکنه، پایه هاشون و اینا، ولی بازم CDه. مثلا میشه CD ببینم اینجا دارم، بدون آیپد باز دارم، بذار اونو نشون. خب این الان مثلا روی مدل قدیمیه، مثلا روی مکبوک های 2017 2018 همچنان 3215. ولی شما نمیتونی این چیپ رو عوض کنی. یعنی زمانی که ولتاژ ورودی شما روی آیپد مثلا شارژرتو وصل میکنی، شارژرتو زمانی که وصل میکنی این وظیفه این USB کنترلر اینه که سویچ کنه ولتاژ ورودی یعنی ورودی ولتاژ تو واسه مثلا فست چارجینگ تبدیلش میکنه، مثلا میبرتش روی 9.1 ولت یا میبرتش روی 15 ولت، یا روی مکبوک ها سویچ میکنه روی 20 ولت که مکبوک شارژ بشه، یا زمانی که مثلا ماوس وصل میکنی یا USB معمولی وصل میکنی میدونه اینو باید مثلا روی ولتاژ پایین روی 5 ولت نگه داره، چون یه دونه ماوس وصل شده که با 20 ولت کار نمیکنه. کار این USB کنترلر همینه. منتها نکتهش چیه که اینا نمیتونی همینجوری عوض کنی و توی بازار اصلا گیر نمیاد واسه اینکه اینا رو بخری تعویض کنی. سلام رضا. نکتهش اینه که همون سیستم رام رو، همون قفل شدن این چیپ رو ما روی این USB کنترلرها داریم. یعنی هر USB کنترلر اینجا با یه چیپ رام میاد. میبینی
8N729. این چیپ با این رام قفل شده. یعنی شما اگه این چیپت آسیب دیده اینو ورداری از روی دستگاه دیگه یه چیپ دیگه بذاری اینجا کار نمیکنه. و این چیپ زمانی که قفل شده یعنی شما باید یه برد دیگه پیدا کنی، از روی اون برد دقیقا همین چیپ سالم رو با رامش ورداری بذاری روی دستگاه که تازه این مثلا بتونه راه بیفته. واسه همین یه تعمیر خیلی گرونه، خیلی پیچیده است، به این راحتی کار نمیکنه. بس بعضی وقتا اصلا قابل تشخیص نیست که اصلا بفهمی این چیپ خرابه یا نه. و این چیپ ها مثلا روی مکبوک ها که شما 4 تا USB داری، وقتی که 4 تا روی USB داری دقیقاً 4 تا از این چیپ داری و 4 تا رام واسه هر USB. و زمانی که یکی از اینا خراب باشه هر 4 تا USB کار نمیکنه دیگه. یعنی هر پورتی رو وصل کنی شارژر تو دستگاه شارژ نمیشه هر کدومشون رو. یا مثلا USB رو میزنی USB شناسایی میشه، شارژر تو که وصل میکنی سویچ نمیکنه 20 ولت، مثلا روی 5 ولت گیر میکنه. مشکل شایعی که روی تمام این مکبوک ها هست. یه لحظه. مشکل شایعی که روی مکبوک ها خیلی اتفاق میفته که روی کانال ویدیو داریم که مکبوک گیر میکنه روی 5 ولت. از روی تامنیل ها رو حتی میتونید ببینید که چجوری باید ای بی آوی کنی که دقیقاً چیپ خراب رو پیدا کنی. و همیشه هم ممکنه چیپ خراب نباشه. بعضی وقتا مسیر CC1 CC2 مسیرهای LDO مسیر USB مسیرهای ولتاژهای اصلیت اونا ممکنه خراب باشه که به اشتباه بیفتی که چون چیپت داره گرم میشه پس چیپ خرابه، ولی در واقعیت اینجوری نیست. حالا ویدیوها رو ببینید، میتونید اگه سوالی چیزی هم دارین زیرش بنویسید. ولی داشتم این توضیح میدادم که آیپد ایرا و آیپد ایر 4 و آیپد ایر 5 خیلی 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 مشکل توشون شایعه که بعد از چند وقت این چیپ از کار میفته و اینا قابل تعمیر نیستن. یعنی هم هستن هم نیستن، چون اگه بخوای تعمیرش کنی باید دقیقاً یه دونه آیپد برد کامل داشته باشی، از روی اون برد این چیپ رو با رامش بذاری روی برد دیگه. یعنی دقیقاً قیمت تعمیر دستگاه دقیقاً میشه انگار داری یه دونه برد دیگه میخری. بذار ببینم آره واسه همین یا نمیصرفه یا اصلا شدنی نیست، چون مثل دیسپلی آیفون نیست شما بری بخری یه چیپ از این دیسپلی بذاری رو اون دیسپلی کار کنه. مشکل اینه که این چیپ ها توی بازار نیستن، اینا فقط واسه بردهای اپل تولید میشه و فقط میتونی از یه برد سالمی که مطمئن هستی شارژش هیچ مشکلی نداره این چیپ ها در بیاری بذاری، که میگم توی مکبوک ها هم هستن همین داستان. خب حالا خواستم همین رو بهتون بگم که به طور مثال این یه آیپد ایر 4 هست که باز شده با همین مشکل. و اینجا جایی که ما اومدیم این دستگاه رو تعمیر کردیم، این پایین اگه نگاه کنی ما اینجا از یه ورژن دیگه این چیپ داریم. و اینو باز کنه مثلا چه کار به دیسپلیش رو در میارم. خب همونجوری که میبینید معلوم نیستم ببینم یه ذره خیسش کنم شاید بشه دیدش. خب میبینین این مثلا ورژن بعدیشه CD3217 B12. اینا معمولا تو دستگاه جدید مثلا ایر 4 و این میشه همون چیپی که قفل شده با این رام. میبینید این دوتا کنار هم. آره البته همیشه هم این چیپ خراب نیست، بعضی وقتا پاور منیجمنتت خرابه، PMICت خرابه که اون میشه قسمت های بالای بورد که باید باز کنید چک کنید.
ولی مشکل 5 ولت، مشکلی که گیر میکنه رو 5 ولت سویچ نمیشه، دستگاه فست شارژش از کار میفته و اینا. این چیپ CDه که میگم اینو حتی اگه پیدا کنی واسه خریدن بخری بذاری اینجا کار نمیکنه، پس خودتو خسته نکن، واقعیت اینه. و اینم شد سوالی که چرا آیپد ایرهای 4 و آیپد ایرهای 5 مشکل خیلی شایعی دارن که کار نمیکنن، شارژ نمیکنن. روی مکبوک ها که مدل های 2017 تا 2019 که به وفور این اتفاق میفته. سری های M هم خیلی اتفاق میفته، منتها سری های M خیلی خیلی پیچیده تر شدن واسه ABابیشون و دلیلش هم اینه که این چیپ ها هر 4 تا چیپ به همدیگه متصلن، با هم کامیونیکیت میکنن و همزمان به پروسسور M هم متصل هستن. یعنی زمانی که یه دونه از این چیپ ها مسیر شورت شده، هر 4 تا چیپت مشکل داره. یعنی نمیتونی پیدا کنی که از چیپ سمت راستته، از پشت مثلا بورد، چیپ هایی که پشت بردن این مشکل داره. بعضی وقتا فقط مثلا یه دونه از این خازنای کوچیکی که میبینید مثلا کنارش، اینا مسیرهای اصلی هن دیگه. بعضی وقتا یه دونه از این خازنا که حتی حرارت زیادی هم ممکنه تولید نکنه اتصالی کوتاه داره، ولی زمانی که میخوای این اتصالی کوتاه اینو پیدا کنی خود چیپ داغ میشه، واسه این فکر میکنی چیپت خرابه. در صورتی که چیپ هم در میاری مسیر باز میشه، دوباره چیپو که میذاری میبینی اینجا شورته، بعد اینو در میاری میبینی تازه این که خودش شورت بوده، شورت بودنش به خاطر اینه که به یه جای دیگه وصله که تازه شورته. باز مشکل از این قسمت هم نیست. یه ذره این مشکلات شارژ دستگاه جدیدتر ذره خیلی پیچیده تر شده، ولی خب بازم با سعی و کوشش و تلاش قابل حله. اگه سوال دیگه ای هست بنویسیم واسه من همین الان توی چت، اگر نه که کم کم دیگه لایو رو ببندیم. اینم من بذارم این طرف و این دوتارم. بسته بندی منم همیشه اینجوریه که تمام این چیپایی که دارم و معمولا بردایی که خرابن، آب خوردگی دارن، چون مثلا این چیپا همیشه دورشون اون چسب سیلیکونی سیاه رنگ رو میریزن که آب زیرش نره، یعنی حتی دستگاه اگه آب خوردگی داره. معمولا بردایی که یه آب خوردگی معمولی دارن، بردای آیکلودی و اینا رو میتونید بگیری که البته باید ببینی واقعا چیپا توش سالمه یا نه، میتونی از روی اونا استفاده کنی. این هم هست. خب پس اگه سوالی چیزی نیست دیگه بریم واسه بستن لایو امشب. هر صحبتی چیزی سوالی دارین میتونین مثلا همیشه توی کامنت ها بنویسین. همین الان ویدیو رو لایک کن، یادت نره. و ببینیم واسه هفته دیگه چه دستگاهی میاد زیر دستم. سوالی چیزی هم اگه باشه، دستگاه خاصی هم مد نظرته، میتونی بازم مثلا توی کامنت ها بنویسیم. پس شب همگی بخیر. اگه چیزی بود توی کامنت های هم زیر همین ویدیو واسم بنویس یا دایرکت مسیج بده. توی کامنت ها بنویسی یه ذره بهتر. حالا اگه میخوای عکس بفرستی، ویدیو یا هر چیز دیگه، اون میتونی دایرکت مسیج بدی روی اینستاگرام. پس شب همگی خوش، هفته خوبی داشته باشین و صحیح و سلامت. و تا ویدیو هفته دیگه، تا لایو هفته دیگه، شب بخیر.